آیا ستاره‌های هالیوود واقعاً خوشحالن؟ نورهای درخشان و فرش‌های قرمز تنها یک ظاهر فریبنده هستند و پشت صحنه بسیاری از بازیگران با چالش‌های دست و پنجه نرم می‌کنن که تصورشون دشواره. آیا شما به یاد دارین که توی سریال بازی تاج و تخت یا فیلم غریزه اصلی چی گذشت؟ این تولیدات به نمادهایی تبدیل شدن، اما قهرمانان اونها اغلب با تصمیمات دشواری مواجه شدن. به نظر میرسه برخی از اونها از انتخاب‌های خودشون پشیمونن. اگه میخواین دلیل این پشیمونی رو بدونین، ما شما رو به سفری به رازهای پشت صحنه هالیوود دعوت میکنیم. به نظر میرسه تقریبا همه کسانی که در تولید فیلم مووی 43 شرکت کردن، دیر یا زود از این تصمیم پشیمون شدن. این کمدی عجیب و غریب که به خاطر شوخی‌های بی‌معنی و گاهی ناخوشایندش مشهوره، بازیگران برجسته‌ای از ریچارد گیر تا اما استون رو به خودش جذب کرد. متاسفانه با وجود این بازیگران ستاره، فیلم به شدت مورد انتقاد قرار گرفت و به عنوان یکی از بدترین تولیدات تاریخ سینما شناخته شد. هیو جکمن که نقش دیویس، شخصیتی با رشد غیر طبیعی بر روی گردنش رو بازی کرد، اون هم در میان کسانی بود که با کمال میل زمان رو به عقب برمیگردوند. ایده طنز آمیز این فیلم به طور کامل شکست خورد و نه تنها تماشاگران بلکه منتقدان هم این مفهوم بی‌معنی رو نپسندیدن. او با فاصله و طنز به یادآوری این تصمیم پرداخت و گفت اگه میتونست به خود جوانترش هشدار میداد که از اون دوری کنه. در 8 نفرت انگیز، کوئنتین تارانتینو تنش بین شخصیت‌های بازی الکتریکی بود. توی یک حمله راسل گیتاری رو میشکنه تا خشمش رو ابراز کنه. متاسفانه به جای تخریب یک شی معمولی، یک حادثه دردناک پیش اومد. راسل بی‌خبر از اینکه توی دستش یک گیتار اصلی و بی قیمت از سال 1870 که توسط موزه گیتار مارتین قرض داده شده، طبق سناریو عمل کرد و ساز رو به تکه‌های کوچیکی تبدیل کرد، ولی حقیقت فاش شد. بازیگر از اینکه به طور تصادفی یک یادگار غیر قابل بازگشت رو نابود کرده ویران شد. موزه به خاطر این حادثه اعلام کرد که هرگز دوباره سازهاش رو به تولیدات سینمایی قرض نمیده. فیلم تایتانیک یک کلاسیک بی زمانه که قلب میلیون ها بیننده در سراسر جهان رو لمس کرده. موضوع اصلی فیلم داستان عاشقانه روز و جکه. اما یک لحظه وجود داره که روز ترجیح میده فراموش کنه. اگرچه او با اشتیاق نقشش رو پذیرفت، اما احساس کرد که تحت فشار صحنه معروفی که توی اون برهنه برای پورتری جک میشینه قرار داره. این بازیگر در این صحنه حرفه‌ای کامل رو نشون داد، اما او انتظار عواقب اون رو نداشت. با افزایش محبوبیت فیلم، طرفداران از اون خواستن که عکس‌هایی از این لحظه صمیمی بگیرن که او رو به شدت خجالت زده و ناراحت کرد. توی یک مصاحبه در سال 2011 او اعتراف کرد که صحنه‌ای که زمانی بیگناه به نظر می‌رسید، به مرور زمان به شکل منفی درک شد و این بر تغییر نظر او درباره کل نقشش تأثیر گذاشت. زمانی که سری کتاب‌های 50 طیف خاکستری محبوبیت زیادی پیدا کرد، تنها زمان مسئله بود که به فیلمی اقتباس بشه. جیمی دورنان و داکوتا جانسون نقش‌های اصلی این فیلم رو بازی کردند. با این حال تجربیات اونها توی صحنه به اندازه‌ای که انتظار می‌رفت موفقیت آمیز نبود. دورنان در یک گفتگو توی یک برنامه ناامیدیش رو پنهون نکرد و اعتراف کرد که هرگز جانسون رو دوست نداشته. اگرچه جانسون توی مصاحبه‌ای با احتیاط‌تر صحبت کرد، او از دشواری‌ها گفت که رابطه بین اون دوتا به طور مصنوعی ساخته شده و فشار برای ایجاد تصور دوستی نزدیک در مقابل دوربین کار رو توی صحنه دشوارتر کرده. ستاره کلاریس در بازی تاج و تخت برای همیشه در تاریخ سینما ثبت شده. به گفته منتقدان، بازی او یکی از نمادترین نقش‌هایی که تاکنون ایفا شده. با این حال بازی در نقش مادر اژدها با چالش‌های زیادی همراه بود، به ویژه به خاطر صحنه‌های متعدد برهنگی. اگرچه اون میدونست که این صحنه‌ها بخشی از نقشش خواهد بود، اما واقعیت در صحنه بسیار دشوارتر از اونچه که اون انتظار داشت بود. مواجهه با این واقعیت که میلیون‌ها بیننده از جمله خانواده خودش اون رو در چنین لحظاتی خواهند دید، تجربه‌ای کاملاً متفاوت از اونچه که در ابتدا انتظار داشت بود. او شروع به فکر درباره معنای فیلمبرداری این همه صحنه برهنگی برای بازی تاج و تخت کرد و حتی از اون پشیمون شد. در عصر دیجیتال که هیچ چیزی از اینترنت ناپدید نمیشه، این لحظات صمیمی به بخشی دائمی از تصویر عمومی او تبدیل شد. با وجود شناخت عظیمی که به خاطر نقش خودش به دست آورد، او پنهون نمیکنه که این لحظات هنوز منبعی از ناراحتی بزرگ برای اون هستند.
فیلم گوشمالی موفقیت بزرگی بود. بنابراین جای تعجب نیست که دنبالش در سال 2013 ظاهر بشه. جیم کری که به بازیگران پیوست و نقش یک ابرقهرمان رو بازی کرد که به دست شروران توی خیابون کشته میشد. او سبک خشن فیلم رو حمایت کرد، اما نظر او پس از تراژدی که در مدرسه ابتدایی سندی هوک رخ داد به شدت تغییر کرد. این حادثه باعث شد که بازیگر درباره خشونت توی رسانه‌ها و تاثیر بالقوه اون بر واقعیت فکر کنه. با افزایش بحث درباره تاثیر خشونت در فیلم‌ها بر جامعه، او به این نتیجه رسید که چنین نمایش‌هایی میتونه عواقب منفی داشته باشه. پس از این تراژدی، او توی توییتر نوشت که از شرکت توی صحنه‌های خشن گوشمالی دو پشیمون شده. تمایل او برای قرار دادن باورهای شخصیش بالاتر از انتخاب‌های حرفه‌ای، احترام و تحسین بسیاری از طرفداران رو به دست آورد. یکی از صحنه‌های جنجالی و پرسر و صدای دهه 90 بازجویی شارون استون در فیلم غریزه اصلیه که توی اون بازیگر به طور تحریک‌آمیز خود رو در برابر اتاقی پر از کاراگاهان نمایان میکنه. اگرچه این لحظه به یک لحظه نماد تبدیل شد، اما تاریخ پشت صحنه موضوع رو کمی پیچیده‌تر میکنه. استون پس از اکران فیلم به طور علنی اعتراف کرد که از نحوه نمایش نهاییش ناراحته. او ابتدا مطمئن شده بود که صحنه به طور ملایم‌تری خواهد بود و بدنش به طور کامل نمایان نخواهد شد. او به دستور کارگردان به مدت کوتاهی زیر پوشش خودش رو درآورد و باور داشت که حریم خصوصیش حفظ میشه. با این حال وقتی فیلم اکران شد، استون با وحشت متوجه شد که بدون رضایت او یکی از نمایان‌ترین صحنه‌ها توی ویرایش نهایی گنجونده شده. او احساس خیانت کرد و در یک عمل ناامیدی ظاهراً حتی به او سیلی زد. این حادثه به نماد عدم شفافیت و یادآوری نیاز به ارتباط و توافق واضح توی روابط بین بازیگران و فیلمسازان تبدیل شد.